فکر میکنی برای داشتن یه مانتوی فرم مرتب و شیک باید کلی هزینه کنی؟ این آموزش یادت میده چطور با نصف قیمت بازار این مدل مانتو رو که هم برای دانش آموزا و هم دانشجوها مناسبه رو به صورت حرفه‌ای بدوزی. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دیدن آموزش الگو کشی و دوخت این مدل مانتو تا انتها همراه من باشید. برای طراحی این مدل مانتو شما میتونید هم از الگوی اساس پنسدار و هم از الگوی بدون پنس استفاده کنین که روش الگوسازی رو در هر دو الگو بهتون آموزش میدم. متراژ پارچه‌ای که احتیاج داریم برای این مانتو بسته به سایز فرد به 1.5 متر تا 2 متر پارچه احتیاج دارین که من از پارچه لینن استفاده کردم. بهتون توصیه میکنم از این پارچه استفاده نکنید چون چروک پذیرش خیلی بالا بود. همونطور که توی فیلم ابتدای ویدیو هم دیدین، مانتو با اینکه من با اتوی صنعتی مانتو رو اتو کردم ولی خیلی زود چروک میشه. اگر میخواین از این مانتو برای لباس فرم مدرسه استفاده کنین، سعی کنین از پارچه‌ای که درصد چروکی کمتری داره استفاده کنین، مثل پارچه‌های ترگال که معمولا فرم‌های مدرسه رو با پارچه ترگال میدوزن. اگر هم برای دانشجویی، از انواع پارچه‌های کرپ مثل کرپ مازاراتی استفاده کنید که هم ایستایی خیلی خوبی داره و هم خوش‌دوخته. خب حالا برای طراحیش من میخوام از الگوی اساس پنسدار استفاده بکنم و برشی که توی این مانتو دادم برش از سرشانه ولی تا نیم است. شما اگر دوست داشتین میتونین برش از سرشانه‌تون رو به صورت کامل انجام بدین. اولین کاری که میکنم میام یقه 7 رو روی این مدل مانتو طراحی میکنم. شما میتونید هر یقه دیگه‌ای که دوست داشتین داشته باشین ولی مانتوی فرم معمولا یا یقه 7 دارن یا یقه گرد. یقه خاصی روی مانتو طراحی نمیشه. از گوشه گردن به اندازه 1 سانتی متر داخل میشم و گوشه گردن رو آزاد میکنم. حالا میزان بازی یقه سلیقه‌ای و بستگی داره به اینکه شما چقدر میخواین یقتون باز باشه. متر رو در گودترین قسمت گردن بذارین، همونطور که توی آموزش جامع یقه ها بهتون یاد دادم. متر رو در گودترین قسمت گردن بذارین، بازی یقه رو مشخص کنیم. من اومدم از این علامتی که اینجا زدم به اندازه 18 سانتی متر به صورت اوریب این خطم رو امتداد دادم. یعنی الان طول خط شکست من 18 سانت شد. از اینجا حدود 8.5 سانت پایین اومدم که این 18 رو به من داده. پس من به خاطر اینکه این طولش 18 به ازای گفتیم هر 6 تا 7 سانت نیم سانت لقی میگیرم که من 2 تا نیم سانت اینجا لقی میگیرم. یه دونه 6 سانت اینجا، از اینجا تا اینجا 6 سانت یه لقی، از اینجا تا اینجا هم 6 سانت یه لقی دیگه که لقیم رو بعد از اینکه برشم رو طراحی کردم پنس لقی رو میبندم. فعلا فقط جاهاشو مشخص کردم. خب حالا میام باقی مانده سرشانه رو اندازه میزنم، هر چقدر که بود نصفش رو پیدا میکنم و وصل میکنم به مرکز سینه. این خط رو نصف میکنم همونطور که توی آموزش جامع برش ها بهتون یاد دادم. همون مراحل رو انجام میدیم. اینجا دارم دوباره تکرار میکنم که یادآوری بشه. پس این خط آبی رنگ رو نصف میکنم، از طرفینش به اندازه نیم سانتی متر به بالا، نیم سانتی متر به پایین میام و این خط رو به صورت یک هلال طراحی میکنم. اما طراحیم رو تا نوک سینه نمیارم. 2 سانت بالاتر از خط سینه این طراحی رو تمام میکنم. دوستانی که این آموزش جامع برش ها رو ندیدن، لینک آموزش رو پایین براتون قرار میدم که آموزش جامع برش ها رو ببینید که یکی از دروس اصلی بحث نازک دوزه. خب حالا این پنس رو هم میام 1/3 رو، این قسمت بالای پنس رو از خط کمر به بالا رو اندازه میزنم. 1/3 رو از بالا علامت میزنم. نیم سانتی متر از طرفین بیرون میرم. نیم سانتی متر برای مانتوی دانشجویی و مانتوی فرم مدرسه کافیه و این رو به این صورت پنس زیر سینه رو هم یه آرایشی بهش میدم. خب حالا میخوام برشم رو طراحی کنم. اگر که میخوان یک برش ساده داشته باشین که تا پایین باشه، شما همین خط مرکز رو تا پایین ادامه میدین و این خطوط آبی رنگ رو و این خطوطی که اینجا علامت میزنم رو تا پایین قیچی میکنید. پس اگر میخواین برشتون تا پایین باشه، چون دیدم توی کامنت ها گفته بودین مانتوی فرمی که فقط برش ساده داشته باشه، یک برش ساده که من قبلا تو آموزش جامعه برش ها بهتون آموزش داده بودم، برشتون رو میبرین. اما من میخوام یک مقدار فرم بدم به این برشم که
هم حالت زیباتری داشته باشه، هم حالت یک جیب هم بغلش بتونم طراحی بکنم. ابتدا میام و به قد مانتو هر چقدر که خواستم اضافه میکنم. من قد این مانتو رو 90 در نظر گرفتم، از گوشه سرشانه تا پایین به اندازه 90 سانتی در نظر گرفتم. این پایین میشه قد مانتوی من. از پهلوها به اندازه 2 سانتی متر عوضمان میدم و وصلش میکنم به ما بین کمر و باسن. اینجا خط کمر، اینجا خط باسن، این رو میارم به ما بین خط کمر و باسن وصلش میکنم. خب این کار رو حتما باید انجام بدین، چون اگر این کار رو انجام ندین مانتوی شما به صورت فرم راسته پیدا میکنه و اون آزادی رو نداره، چون ما قد مانتو رو زیاد کردیم. حالا این کار علاوه بر این که پایین مانتوی شما رو یک مقدار آزادتر میکنه، اون چنان فونش نمیکنه، فقط یک حالتی میده که روی قسمت باسن به پایین مقدار راه آزادی داشته باشه و مانتوتون به صورت هشتی قرار نگیره. اگر خاطرتون باشه توی یک ویدیویی که اومدیم و آموزش اصلاح هشتی شدن جلوی مانتو رو توضیح دادیم، اونجا من اومدم از قسمت خط CF یک فضایی رو اضافه کردم به جلوی الگوم که از این فاصله دار شدن و هشتی شدن جلوگیری بکنه. اونجا وقتی که ما میایم به خط جلوی مرکز CF مون یک فضایی رو اضافه میکنیم، خط CF مون کج میشه و باید خط جدید رو به عنوان خط CF تون در نظر بگیرید. خیلی از دوستان ممکنه توی راه و بیراه انداختن پارچه اون موقع دچار مشکل بشن. پس میتونید به جای اینکه به خط CF تون به قسمت جلوی خطی CF تون فضا ایجاد کنید، به پهلوها عوضمان بدین. به جایی که اینجا فضا بدم اینجا فضا دادم، هیچ فرقی نمیکنه. پس اینجا من اومدم به اندازه 2 سانت، شما میتونید حتی بیشتر عوضمان بدید. من به اندازه 2 سانت، این 2 سانت مانتوی شما رو فوند نمیکنه، پایینش رو گشاد خیلی نمیکنه، ولی ایستای خوبی بهش میده. شما نمیتونید همین رو بیاین و تا پایین ادامه بدین، چون اینجاها تنگه و جلوی مانتو از همدیگه باز میشه. پس حداقل 2 سانت رو اینجا باید عوضمان بدین و به هر جا که خواستین، یا خط باسن یا خط کمر یا محدودش یا حتی زیر حلقه هم میتونید اینجا وصلش کنید که من ما بین خط کمر و باسن رو انتخاب کردم. خب حالا میخوام برشم رو طراحی کنم. از خط باسن از این انتهای ساسونم به اندازه 6 سانتی متر پایین اومدم. از خط باسن از این کنار پهلو هم به اندازه 9 سانتی متر پایین اومدم. پس اینجا 6، اینجا 9. اینها کاملا سلیقه‌ای و دل بخواهیه. شما میتونید با مداد طراحیتون رو بکشید و ببینید کجا دوست دارید باشه. حالا این علامت 6 سانتی اینجا، این علامت 9 سانتی اینجا، این دوتا علامت رو به هم دیگه وصل میکنم و الان برش من میشه این مسیری که دارم با ماژیک قرمز علامت میزنم. ببینید میاد تا اینجا، میاد و این قسمت میشه. اینجا هم قسمت ها برش میخوره. اینجا میشه جلوی شماره 1، اینجا میشه جلوی شماره 2. خب من جلوی شماره 1 و جلوی شماره 2 رو از هم جدا میکنم تا بتونم پنس لقه یقه رو هم ببندم. خب ببینید این جلوی شماره 2، این جلوی شماره 1. داخل پنس رو خالی میکنم و بعد پنس کنفور رو میبندم. حتما باید پنس زیر سینه بسته بشه. نمیشه که هم پنس داشته باشیم هم برش داشته باشیم. پنس رو میبندم، ضلع بالاییش رو برش میزنم و پنسم رو میبندم. و بعد این قسمت زیر حلقه اگر احتیاج به اصلاح شدن داشت اصلاحش میکنم. خب این از جلوی شماره 2. در ادامه با جلوی شماره 2 کار دارم. حالا روی جلوی شماره 1 میام و پنس های لقه یقه رو میبندم. گفتم به اندازه هر 6 سانت ما به اندازه نیم سانت پنس لقه میبندیم. 6 سانت علامت زدم، دوباره یه 6 سانت دیگه علامت زدم. وصلشون میکنم به مرکز سینه. مرکز سینه رو قبل از اینکه این رو جدا بکنم علامتش رو میزنم که اینجا مرکز سینه است. میتونید هم به جای دیگه غیر از مرکز سینه مثلا به اینجا وصلش کنید، دیگه هیچ فرقی نمیکنه چون برش دادیم و برشش رو جدا کردیم. نیم سانت هم اینجا پنس لقی میبندم.
زلهای بالایی پنس‌ها رو برش زدم. دلیلش رو قبلا توی جامعه یقه بهتون گفتم، چون نمیخوام این خط مرکز جلوم از حالت صاف بودن خارج بشه. این رو به این صورت میذارم و پنس‌ها رو میبندم. خب من به جلوی این مانتو فضایی برای دکمه و جا دکمه ندادم، چون میخوام از دکمه ریلی استفاده کنم. شما اگر خواستین که مانتوتون جلو دکمه دار باشه، برای فرم مدرسه میخواین جلو دکمه دار باشه، همون ابتدای کار به اندازه 2 الی 2.5 سانت فضای دکمه و جا دکمه رو جلوی مانتوتون اضافه بکنید. خب حالا این یقه رو اصلاحش میکنم. خب ببینید دوستان، این یقه یک یقه 7 ساده است. من یقه 7 که برای مانتوی خودم طراحی کردم یقه 7 گرده که آموزشش رو قبلا بهتون دادم. بهتون توصیه میکنم حتما هم ویدیوی جامعه برش ها و هم ویدیوی جامعه یقه ها رو ببینین که بتونین دستتون باز باشه و بتونین هر نوع مدل سازی که خواستین رو انجام بدین. خب دیگه با تکه جلوی شماره 1 کاری ندارم، اما تکه جلوی شماره 2 من میخوام اینجا یک فضایی رو به عنوان جیب طراحی بکنم. میام و از این انتهای برشم به اندازه بلندی جیبم، من بلندی جیب رو 16 سانت در نظر گرفتم. شما میتونید مثلا به اندازه کف دستتون ببینین دستتون چقدره بلندیش، مثلا میخواین جیبتون چقدر جا داشته باشه. من به اندازه 16 از اینجا بالا اومدم علامت زدم، از این گوشم 16 اومدم علامت زدم و این دوتا علامت رو به همدیگه وصل کردم. این خط سبز رنگ و این خط پایینی باید با همدیگه موازی باشن. خب حالا از این سبز رنگ من یک کپی برمیدارم. ببینید کپی رو برداشتم، به این صورت شد. اینجا حتما باید پهلو رو مشخص کنید. اینجا پهلوه، اینجا سمت بالاه، چون وقتی میخوایم این رو روی الگو بندازیم بدونیم کدوم سمت پهلوه. ما از این الگو 4 تا لازم داریم، 2 تا برای سمت راستمون و 2 تا برای سمت چپ که 4 بار روی دلای باز پارچه میفته که این 4 بار رو حالا توی مرحله برش بهتون میگم که میتونید از چه جنس هایی برش بزنید. خب حالا برای قسمت بالا هم احتیاج به یک نقاب دارم که حکم هم تزئینی داشته باشه هم سجاف درب جیبو داشته باشه. به اندازه 5 سانتی متر میام از این خط سبز رنگ، به اندازه 5 سانتی متر میام علامت میزنم. از اینجا هم به اندازه 5 سانتی متر علامت میزنم. از این خط سبز رنگ یه خط دیگه موازی با خط سبز رنگ میکشم. حالا از این مشکیه یک کپی برمیدارم. از این مشکیه هم کپی برداشتم. ببینید به این صورت. اینجا هم حتما قسمت پهلو و سمت بالا باید مشخص بشه. 2 عدد هم از این احتیاج دارم که در نهایت به این صورت اینها روی همدیگه قرار میگیرن که توی مرحله دوخت به صورت کامل دوختش رو بهتون آموزش میدم. به این صورت اینها روی همدیگه قرار میگیرن. خب برای قسمت پشت شما فقط لازمه که یه برش از سرشانه داشته باشید. اول از همه گوشه گردن رو به اندازه‌ای که برای قسمت جلو باز کردیم گوشه گردن رو باز میکنیم. من از اینجا هم 1 سانتی متر پایین اومدم و یک مقدار هلال گردن رو بازتر کردم و این قسمت دوریز شد. و بعد برش از سرشانه رو طراحی میکنیم. قبل از طراحی برش از سرشانه هر چقدر که به قد لباستون در قسمت جلو اضافه کردین به قد لباس هم در قسمت پشت اضافه میکنید و از پهلوها من اینجا 2 سانت عوضمان داده بودم در قسمت جلو، در قسمت پشتم عوضمان میدم و به فاصله بین کمر تا خط باسن وصل میکنم. و بعد هم طبق آموزش جامعه برش ها برش از سرشانه رو طراحی کردم که دیگه شما این مبحث تکراری میشه. اگر که آموزش جامعه برش ها رو دیده باشین میتونید برش از سرشانه رو اینجا طراحی بکنید. آستینش تغییر نیاز نداره، یک آستین معمولیه. و اما اگر خواستید که این الگو سازی رو روی الگوی بدون پنس اجرا بکنید، مجدد از گوشه گردن یقتون رو باز کنین، هر چقدر که خواستین یقه 7تون رو طراحی کنید. اگر دوست داشتین فضای دکمه خور بدین به جلوی لباستون، این کار رو حتی میتونین تو الگوی پنسدارتون رو هم انجام بدین، هیچ فرقی نمیکنه. و
شما فقط اینجا وقتی که دارین فضای دکمه خور میدین دیگه یقتون این شکلی میشه، این نقطه چینه میشه دنباله دکمه خورتون. خب حالا میخوای برش از سرشانه رو طراحی کنی، نصفش رو پیدا میکنی، علامت میزنی و دیگه این برش از سرشانه شما یک برش از سرشانه نمادینه. اون حجم سینه ای رو که ما توی برش از سرشانه 5 تار داریم دیگه اینجا نداریم. حالا توی مرحله دوخت و اتوکاری متوجه اون حجم سینه میشین. همون حجم سینه است که باعث میشه که ایستایی خیلی خوبی لباستون پیدا کنه. وسط این خط‌ها رو هم پیدا میکنید، خط کمر و خط باسن، و برشتون رو طراحی میکنید به همین سادگی. و بعد همون کارهایی رو که برای اگر خواستین یک تکه باشه، اگر هم که نه دوباره میتونین به این صورت این برش رو داشته باشین که این قسمت ها قیچی بشه، اینجا بشه جلوی شماره 1 و اینجا بشه جلوی شماره 2 و دیگه پنسل لقی نمیبندیم توی الگوهای بدون پنسل که حالت آزاد دارن. خب حالا شما از هر الگویی که استفاده کردین، الگوی شما احتیاج به سجاف داره. برای قسمت جلو من روی الگوی 5 تار میگم، بهتون توصیه میکنم که این مانتو رو با الگوی 5 تار دوخت بزنید که تنخور خیلی زیبایی پیدا میکنه. خب از گوشه سرشانه به اندازه 4 الی 5 سانتی متر و از این پایینم به اندازه 6 الی 8 سانتی متر بیایید و این علامت ها رو به هم دیگه وصل کنید. و از این قسمت سبز رنگ شما یک کپی به عنوان سجاف یقه بردارید. برای قسمت پشت هم احتیاج به سجاف داریم. بعد از اینکه یقه رو باز کردین و گشاد کردین، هر چقدر که روی سرشانه جلو اومدید اینجا هم همون مقدار به همین صورتی که من عمل میکنم سرشانه رو بذارید، علامت بزنید، چون سرشانه این مدل به صورت یک تکه، سرشانه پشت و جلو به صورت یک تکه دوخته میشه، باید حتما هم اندازه باشن. پس این میزان با میزان سرشانه سجاف جلو و پشت به یک اندازه است. از اینجا هم به اندازه 8 تا 10 سانتی متر پایین بیاین و سجافتون رو طراحی کنید. از سجاف قسمت جلو هم، از سجاف قسمت پشت هم، از این قسمت سبز رنگ یک کپی برمیدارین و حتما سجاف ها باید لایی شده باشن. سجاف قسمت پشت میتونه روی دولای بسته باشه و سجاف قسمت جلو رو هم که روی دولای باز پارچه میندازین. الگوهاتون رو آماده بکنید تا در مرحله برش و دوختش رو با هم دیگه انجام بدیم. توی اولین مرحله از دوخت من میام و قطعه های پشت رو با هم دیگه دوخت میکنم. ما 4 تا تکه برای قسمت پشت داریم. قسمت های 2 تکه وسط رو به هم دیگه وصل کردم، پهلوها رو به هم دیگه دوختم. یه دوخت کاملا ساده و معمولی، هیچ نکته خاصی نداره. وقتی که دوختم رو انجام دادم، اگر که پارچه‌تون پارچه ضخیمیه به صورت درز باز سردوز میزنید، اتو میزنید. اگر هم مثل من پارچه‌تون پارچه نازکیه به صورت درز بسته سردوز میزنید و اتوکاریش رو انجام میدین. قسمت پشت هیچ نکته خاصی نداره، فقط برش ها رو به هم دیگه دوخت میزنید. حالا میایم سراغ دوخت جیب ها. همیشه دوخت جیب ها جز اولین مراحل دوخت تا زمانی که کار سبکه. خب گفتیم از این قسمت جیب شما 2 عدد باید برش بزنید که من اومدم یه دونش از پارچه اصلی و یک تکش رو از پارچه آستر برش زدم و پارچه اصلی رو لای کوبی برداشتم. شما میتونید هر دو رو از پارچه اصلی بردارید، میتونید اصلا لایی نزنید، میتونید هر دو رو لایی بزنید. اینها همه بستگی داره به جنس پارچه‌تون که میخواین چه اقدامی انجام بدید. خب من چون پارچه‌م پارچه لطیفی بود، این تکم لایی شده بود، دیگه این رو از جنس آستر برداشتم. حالا این قسمت رو هم داشتیم که به عنوان سجاف بالای جیب، قسمت بالای جیب طراحی کردیم و برش زدیم. این قسمت رو ببینید به این صورت این بالا قرار میگیره. از لبه پایینش رو به اندازه 1 سانتزاپاس دوختی که داره تا کردم و به سمت داخل دادم که در نهایت وقتی که روی جیب قرار گرفت به این صورت باشه. ببینید من یکی تکه رو دوختم، در نهایت جیب شما به این صورت در میاد. نکته مهمی که موقع برش این تکه باید رعایت کنید اینه که این تکه رو وقتی برش میزنید ببینید این حتما باید لایی شده باشه و حتما هم از سمتی برش بزنید که کشسانی نداشته باشه. ببینید من هر چقدر بکشم کشسانی نداره.
چرا؟ چون این قسمت درب جیب روی اوریب پارچه است. ببینید چجور داره کش میاد. من اگر بیام این تکه رو هم از سمتی ببرم، مثل طبق الگو از سمتی ببرم که اینجا کش بیاد، این قسمت دهانه جیبم بعد از یکی دو بار استفاده کردن لیویردار میشه، شل میشه. ولی میام این قسمت رو، ببینید این قسمت رو، الگو رو، این اگر الگوی سجاف بالا باشه روی پارچه که بذارم باید بکشم پارچه رو، ببینم این قسمتی که من میخوام الگو رو به این صورت بذارم کش میاد یا نه. به سمتی بذارم که کش نیاد، که وقتی این روی این قرار بگیره این تکه روی کشسانی قسمت زیری رو هم مهار بکنه. خب حالا برای دوختش چه کار میکنم؟ تمام این تکه ها، این تکه و این تکه، هر دو 1 سانت زاپاس دوخت داشتن. ببینین این رو میذارم الان رو اینجا سمت بالای جیبه. گفتم که علامت میزنیم سمت بالا و پایینشو. سمت پهلوها رو حتما علامت میزنیم که جا به جا دوخت نزنیم. تمام اینها رو توی مرحله الگو سازی بهتون گفتم. خب حالا این تکه رو روی این تکه میذاریم. این یک لبه هم که 1 سانتش هم که تا شده بود به این صورت. حالا میام آستر رو میذارم الان اینجا روی آستر، روی پارچه به این صورت، یعنی الان پشت آستر به سمت من قرار داره. به این صورت میذارم، فیکسش میکنم و میبرم پای چرخ به اندازه 1 سانت زاپاس دوختی که داشتم. فقط قسمت بالا رو دوخت میزنم. قسمت بالا رو به اندازه 1 سانت زاپاس دوختی که داشت دوخت کردم. فقط حواستون باشه اگر که مثل من تکیه دوم شما از جنس آستره، موقع دوخت حتما آستر به سمت خودتون باشه. حالا این رو میزنم کنار. زاپاس های دوخت به سمت آستر، الان زاپاس به سمت بالا، آستر به سمت بالا. یه دوخت نیش روی آستر به فاصله 1-2 میل از این درز دوخت اصلی میزنم. خب حالا این لبه رو که به این صورت 1 سانتش رو تا کرده بودیم دادیم به سمت داخل، این رو هم یه دوخت نیش روی این لبه میزنم که فیکس بشه به جیبم. دوخت نیش رو این بالا میزنم به فاصله 1-2 میل از این لبه تا شده به سمت داخل. ببینید به این صورت میشه. حالا بعد بریم و اضافات دوخت رو سبک بکنیم. این آستر رو به سمت پشت برگردونیم و یه اتو بزنیم. موقعی که میخواین آستر رو به سمت پشت برگردونین، این دوخت نیش بهتون کمک میکنه که این قسمت اصلی جیب، ببینید این پارچه اصلی 1-2 میل به سمت پشت بغرته. خب اتوش رو انجام میدم، میام برای ادامه مراحل. خب جیب رو وقتی که اتو کردم به این صورت، حالا باید بیام اون برشی رو که برش دوممون، برش کوچیک تنه که جیب روی اون بود، ببینیم برشی که حلقه آستین داشت و جیب رو روش طراحی کرده بودیم، یعنی جلوی شماره 2 رو بیارم و جیب رو سر جای خودش بذارم. جیب این قسمت تعبیه شده بود. این قسمت پایینش رو به عنوان جای جیب ما در نظر گرفته بودیم. این رو سر جای خودش قرار میدم به این صورت. اگر که توی برش و دوختمون دقت کرده باشین، الان این تکه دقیقاً اینجا فیکس میشه. این رو من میام سوزن میزنم. خب حالا این دور تا دورش رو به اندازه 1 پایه میذارم زیر چرخ، نه به اندازه زاپاس دوختم، به اندازه 1 پایه، به اندازه نیم سانت. فقط میخوام این جیب به تنه فیکس بشه. موقع دوخت این قسمت خیلی دقت کنید، چون توی اوریب پارچه است، کش نیارید. دستتون رو به این صورت بذارید و دوخت بزنید. در ادامه باید جلوی شماره 1 و جلوی شماره 2 رو به هم دیگه وصل بکنم. خب ببینید من اینجا یک زاویه دارم. شما اگر به صورت هلال این قسمت رو طراحی کرده باشین، خیلی راحت یه دوخت میتونید روش انجام بدین. اما من این قسمت رو زاویه دار طراحی کردم که نکته دوختی زاویه دارش هم بگم. حتما باید در قسمت پشت شما زاپاس های دوخت رو علامت زده باشین، یا حداقل این قسمت زاویه ها رو باید زاپاس دوختش رو ما علامت بزنیم. هم در این قسمت و هم در این قسمت باید این زاویه ها مشخص شده باشن.
خب چون که زاویه دارم باید توی 2 مرحله دوختم رو انجام بدم. مرحله اول دوختن این 2 تکه از قسمت بالای سرشانه تا این زاویه است و مرحله دوم دوخت این قسمته. رو به رو قرار میدم از قسمت بالا، اینها رو به هم دیگه فیکس میکنم تا این زاویه. موقع فیکس کردن جوری فیکس کنید که این تکه کوچیک موقع دوختن رو به سمت شما باشه. به این قسمت سینه که حالت هلال داره، قوس داره که رسیدم، این رو به این صورت میگیرم توی دستم و لبه ها رو فیکس میکنم. هیچ کدوم رو نمیکشم توی دستم به این صورت. شما اینجا دوخت برش از سرشانه قسمت جلو رو هم دارید یاد میگیرید. فقط تفاوتش اینه که برش از سرشانه های معمولی تا پایینه ولی اینجا تا نیم است. نکته مهمش همینجاست که توی قسمت سینه باید به این صورت پارچه رو توی دستتون بگیرید. قسمت های صاف که دیگه خیلی راحت روی هم دیگه میخوابن و قرار میگیرن. خب تا پایین رو فیکسش میکنم. ببینید من سوزن ها رو به صورت عمودی با فاصله های کوتاه زدم. این کار از کش اومدن پارچه جلوگیری میکنه، مخصوصا توی این قسمت برش که روی اوریب قرار داره. شما حتما سوزناتون رو به این صورت بزنید. خب میرسیم به قسمت انتها. این رو چجوری سوزن بزنم؟ باید این زاویه دقیقاً بیفته روی این زاویه. سوزن باید دقیقاً از اینجا در بیاد. ببینید دقیقاً سوزن از نقطه مقابلش در اومد. خب حالا میرم پای چرخ و تا این زاویه رو میدوزم. فقط تا این زاویه رو میدوزم. خب دوختم رو شروع میکنم در حالتی که گفتم این تکه کوچیکتر به سمت خودم باشه. به اندازه اضافه دوختم. دوخت رو انجام میدم. دستم رو به این صورت میذارم چون این قسمت توی اوریب پارچه قرار داره که در نهایت دوختم لیویردار و کشدار نشه. خب دوخت رو دقیقاً تا این علامت اینجا باید بزنم. اینجا رو یه بخیه که خارج نشم. سوزن رو نگه میدارم، برمیگردونم، سرقائمه اونجا نمیزنم چون ممکنه از زاویه خارج بشه. به این صورت میام تا بالا که اینجوری دوخت ابتدای زاویه من محکم کاریش انجام شده باشه. پس اینجا سرقائمه نمیزنید، برمیگردید میایید به سمت بالا. از پشت چک میکنم که دقیقاً تا زاویه دوخته شده باشه. حالا باید این تکه‌ای که زاویه‌اش رو به بیرونه، تکه بزرگتر رو از این لبه چرت بزنم دقیقاً تا بیخ دوختن. این تکه رو میدم، این زیری رو میدم کنار و فقط تکه بزرگتر جلوی شماره 1 رو چرت میزنم. حالا اینو برمیگردونم به این صورت. اینها رو قشنگ تنظیماتش رو انجام میدم. چرتم باید دقیقاً تا بیخ دوختم باشه. اگر دیدین چرتتون رو نمیتونین تا بیخ دوختتون بزنین، از بشکاف استفاده کنید. ببینید الان دوخت من این علامت قرمز رنگ رو که زدم انتهای دوختمه. بشکاف رو میذارم اینجا، این تیکه آخر رو باز میکنم. با قیچی نمیتونستم این تکه رو در بیارم تا آخر، مگه اینکه قیچیم خیلی قیچی نوک باریکی باشه مثل قیچی هایی که برای جواهر دوزی استفاده میشه. ببینید الان این قشنگ خوابید این قسمت. حالا دوخت میزنم. حالا این دفعه از سمتی دوخت میزنم که این چرت سمت من باشه. حواستون باشه این قسمت توی اوریب کش نیاد. با دستتون، با انگشتای دستتون کنترلش کنید.
وقتی انگشتای دستتون رو به این صورت بذارین دیگه از کشش پارچه جلوگیری میشه. سرعت دوختتون هم بیارید پایین که دیگه مشکلی پیش نیاد. به اینجا که رسیدم ببینین انتهای چرت من اینجاست. از اینجا شروع شده به چرت زدن. میدوزم میام به بیرون، ولی دقیقاً باید از اینجا عبور بکنه. نیازی هم دیگه به دوخت رفت و برگشت نیست. ببینید وقتی که کار برمیگرده گوشه به این تمیزی در میاد. نه کیستی، نه پله‌ای و هیچ مشکلی اینجا نداره. بریم اتوکاریش هم با هم دیگه انجام بدیم. خب اتوکاریش توی چند مرحله انجام میشه. این نکته رو بدونین که شما زمانی که یک برش دارین توی لباستون که برش از قسمت سینه میگذره، شما اتوکاریتون رو باید توی چند مرحله انجام بدین. نمیشه یک سر اتو بزنید. خب الان که ما پایین هم یه برش دیگه داریم و اتوکاریمون مراحلش بیشتر میشه. قبل از اتوکاری این درس ها رو به صورت یک تکه و یک سره میایم و سردوز میزنیم. دیگه نمیتونیم به صورت درز باز داشته باشیمش، چون این تکه ضخامتش به واسطه جیبی که داره بیشتره، این تکه کمتره. خواه ناخواه جلوی شماره 2 به سمت جلوی شماره 1 میخوابه. پس باید درس ها به صورت درز بسته و یک طرفه اتو بشن. خب مرحله اول اتوکاری که میام این درس ها رو به همین صورتی که هستن از پشت اتو میزنم. به این قسمت که رسیدم ببینین لیویرها رو سعی نمی کنم با اتو صافش کنم، چون اینا حجم سینه است. مخصوصا اگر لباستون جلو بسته باشه، جلو دکمه دار باشه، این رو شما نباید از بین ببرید. اتو رو فقط روی زاپاس دوختم میذارم، اتو میزنم. خب حالا این قسمت رو یک پارچه متقال میذارم و اتو میزنم. اگر دارین از پارچه رنگ تیره استفاده میکنین، به خاطر این ضخامتی که اینجا دارین قطعا رد اتوتون روی قسمت رو میفته. برای اینکه این مشکل پیش نیاد یه تیکه مقوا این قسمت لای درزتون بذارید و اتو انجام بدین. ببینید یه تیکه مقوا میذارم اینجا، چون اگه این کار رو نکنم ضخامت این ردش میفته روی کارم. میتونید پارچه هم بذارید، میتونید یه پارچه از جنس خود پارچه اصلیتون دولا کنید و بذارید. اتورم چون این قسمت روی اوری به پارچه قرار داره نمیکشم، میذارم برمیدارم. توی سرد و میذارم حرارتش گرفته بشه. میرم سراغ اتوکاری قسمت های دیگه. ببینید هیچ ردی نیفتاد. من اگه این مقوا رو نمیذاشتم ضخامت این قسمت روی قسمت رویی هم میافتاد و کارم بد میشد. برای اینجا هم همینطور این قسمت رو مقوا میذارم. من دیگه پارچه متقال پهن نکردم. شما پارچه متقال پهن کنید اگر که فکر میکنین اتوتون رد میندازه. من اتوم کفیش خیلی خوبه و رد نمیندازه. ولی برای پارچه های تیره باز هم من پارچه متقالم رو همیشه پهن میکنم. خب ببینید تا این قسمت دهانه جیب یک خط صاف بود. من روی میز اتوش کردم. حالا مرحله بعدی اتوکاری این قسمت دهانه جیب تا نزدیکای حجم سینه است که حالت برآمده داره. اینو باید روی ژانت، یه ژانتی که یک مقدار حالت انحنا داشته باشه بذارم برش ها رو، چون این قسمت از مرکز سینه عبور میکنه، از مرکز کمر عبور میکنه. جایی بود که پنسمون بود و یک خط صاف نبود، پس من هم روی میز اتوش نمی کنم. اینا نکاتیه که برای اتوکاری برش از سرشانه حتما باید رعایت کنید. برای قسمت پشت هم همینطور. اتوکاری قسمت پشت فقط تا اون قسمت خط باسن به پایینتون که خط صافه رو میز اتو میکنین. از قسمت خط باسن تا حدودای کارور که فضای پنسمون بود و انحنا داشت رو باید حتما روی ژانتی که حالت این جوری برآمده داره انجام بدین.
ژانت ندارید میتونید یه حوله رو یه مقدار حالت برجستش بکنید و روش اتو کنید. کلام آخرم این که روی خط صاف نباید این درس ها اتو بشن. خب به قسمت سینه که رسیدم، ببینید این حجم سینه رو باز میذارم روی قسمت برجسته ژانتم. ببینید این قسمت ژانت من سر برجسته ای داره، یا میذارم روی بالشتک. ببین اگر ژانت دارید، ژانتتون این قسمتش برجسته است، اینجا رو میذارید روی قسمت برجسته و اتو میکنید به این صورت. اگر ندارید میذارید روی بالشتک. بالشتک ندارید میتونید بذارید روی کوسنی که حالت برجسته داره. ببینید مرکز سینه به این صورت قرار میگیره. حجم سینه رو از بین نمیبرم. اگه حجم سینه رو از بین بردین، مانتو جلو بسته بود، موقعی که میخواین بشینین به سمت بالا میپره. این لباسی که تنتونه میکشه بالا، یعنی سر جای خودش قرار نمیگیره و یه لیویرهایی به صورت اوریب توی پهلو ایجاد میشه. خب مرحله آخر اتوکاری قسمت بالای سینه است. مرکز سینه رو که اتو کردیم میذاریم لبه ژانتمون و دوباره این قسمت رو باز روی ژانت اتو میکنم. ببینین تیکه تیکه مرحله به مرحله اتوکاریش رو انجام دادم. اون یکی تکه رو هم اتوکاریش رو انجام میدم و بعد درز سرشانه ها رو به هم دیگه میدوزیم، چون میخوام سجاف جلو و پشت رو به صورت یکسره با هم بدوزم. سرشانه های قسمت جلو و پشت رو به هم دیگه دوختم، درزش رو سردوز زدم و تمیزدوزی کردم، درز رو به سمت پشت خوابوندم و اتو زدم. این حجم سینه‌ای که اینجا ایجاد شده رو ببینید، این حجم رو باید داشته باشید، مخصوصا اگر که لباس شما لباسیه که یک مقدار جذبه و دکمه دار هم هست. خب حالا سرشانه های سجاف ها رو هم به هم دیگه وصل میکنیم. سجاف شما اگر 2 تیکه بود، ببینید چون سجاف معمولا بلندیش زیاده، برای اینکه متراژ کمتری پارچه استفاده بشه، سجاف رو 2 تیکه من همیشه در میارم، تکه بالا و تکه پایینش رو. این 2 تکه رو به هم دیگه میدوزین. حواستون باشه زمانی که میخواین این تکه پایینی رو برش بزنید، این تکه هم حتما روی راستا باشه. اگر سجافتون 1 تیکه است که مشکلی نیست، ولی اگر که متراژ پارچه کم بود و خواستین 2 تیکه برش بزنین، حتما حواستون باشه که تکه پایینی و تکه بالایی وقتی به همدیگه وصل شدن، دوخته شدن، ببینید به صورت یک خط صاف در امتداد همدیگه باشن، به صورت پله‌ای نباشن. سجاف پشت رو هم که آماده کردیم، سجاف ها همه لایی خوردن. حالا سرشانه های سجاف ها رو به همدیگه وصل میکنیم. سجاف پشت رو میذارم، سجاف قسمت جلو الان رو به رو، این قسمت هم همینطور. سجاف ها رو جابجا نزنید. ببینید اینجا قسمت حلقه گردن یقه هفته که باید به سمت رو باشه و به سمت جلو باشه. سجاف ها رو فیکس میکنم، دوختش رو از محل سرشانه انجام میدم، فقط سرشانه هاش رو به هم دیگه میدوزم. بعد دور تا دور سجاف ها رو، لبه بیرونی سجاف ها رو، داخلی که نه، این لبه بیرونی رو دور تا دورش رو به صورت یک تکه قسمت پشت و جلو رو تمیزدوزیش رو انجام میدم. ببینید از اینجا شروع میکنم تمیزدوزی انجام دادم، این هلال میام این لبه بیرونی رو تمیزدوزیش رو با سردوز حالا یا با نوار اوریب انجام میدم. خب تا اینجا یه کار انجام شد و سردوز دور تا دور سجاف ها زده شد. من درز اتصال سجاف ها رو به صورت درز باز اتو کردم که موقعی که میخواد درز سرشانه ها به درز تنه وصل بشه، اینجا حجم زیادی پارچه نداشته باشم.
قسمت مرکز پشت سجاف رو هم مشخص کردم. زاپاس‌های دوخت رو هم بعد از اینکه اتو کردم و پاک شدن دوباره علامتش رو زدم، چون میخوام یک دوخت تمیز و دقیقی داشته باشم. حالا احتیاج دارم به یک نوار برای سجاف دکمه ریلی. من برای این مانتو میخوام از دکمه ریلی استفاده بکنم، چون میخوام لبه های مانتو کنار همدیگه قرار بگیرم. شما اگر که فضای دکمه خور برای جلوی مانتوتون در نظر گرفتین، میخواین به عنوان مانتوی فرم ازش استفاده کنید، دیگه این مرحله رو حذف بکنید و نیازی به این مرحله نیست. سجاف ها رو که دوختین بعد اونجا دکمه‌تون رو روی لباستون میزنید. خب پس من احتیاج دارم به یک نوار. پهنای این نوار 6 سانته، حتما باید لایی شده باشه، از سمتی باشه که کشسانی نداشته باشه. از راستای پارچمنین لایی رو این نوار رو بره زدم به پهنای 6 سانتی متر و به بلندی 50 سانت، چون من میخوام 50 سانت از جلوی مانتوم رو دکمه بزنم. این که حالا شما چقدر میخواین دکمه بزنید بستگی داره به قد مانتوتون. ببینید شما بلند یقه رو یه مقدار باز کردیم، از اون بازی یقه ببینید تا کجا رو میخواین دکمه بزنید، این نوار رو آماده بکنید. خب این نوار باید به یک سمت لباس دوخته بشه، این نوار باید به سمت چپ لباس دوخته بشه. بالا تنه رو میارم. الان این قسمت برای من میشه سمت چپ. روی این قسمت این نوار باید بین درز سجاف و تنه قرار بگیره، یعنی وقتی سجاف رو گذاشتم این نوار به این صورت قرار بگیره. نوار رو میذارم روی تنه. الان این نوار رو میذارم روی تنه. فقط ببینین از این اول نمیذارم. ما 1 سانت اینجا زاپاس دوخت داشتیم، 1 سانت هم میام پایین تر، چون از همون بالا که ما دکمه رو نمیدوزیم. پس 1 سانت زاپاس دوخت داشتم، 1 سانت هم اومدم پایین تر. این نوار رو میذارم روی تنه جوری که الان دلای بازش روی زاپاس دوخت هم باشه، روی لبه CF هم باشه. میتونید کوک بگیرید، میتونید چرخ کنید، میتونید هم با سوزن فیکسش کنید. سجاف رو باید بذارم روی تنه اصلی. ببینید این تنه من، اینم سجاف، رو به رو فیکسش میکنم. میخواید سجاف رو فیکس کنید حتما سوزن هاتون رو به صورت عمودی بزنید. فقط چک بکنید که این خط زاپاستون روی خط زاپاس در قسمت پشت باشه، مخصوصا در محدوده یقه. و تا انتها این سجاف رو دور تا دور یقه فیکسش میکنید. برای قسمت پشت مرکز پشت تنه و مرکز پشت یقه رو روی همدیگه میذارید و فیکس میکنید و بعد میریم پای چرخ و دوختش رو انجام میدیم. موقع استفاده از این تکنیک دوخت سجاف ها حواستون باشه موقعی که میخواین سجاف رو به تنه فیکس کنید حتما درز سرشانه های سجاف و درز سرشانه های تنه دقیقاً باید روی همدیگه باشن. حتی 1 میل هم نباید جابجا بشن، وگرنه داخل کارتون ظرافت لازم رو نخواهد داشت. خب شروع میکنم. این قسمت رو به اندازه زاپاس دوختی که داشتم لبه سجاف رو میدوزم. حواستون باشه که شما چون قسمت جلوی خط CFتون خیلی قسمت حساسیه، این رو نمیکشین که کشسانی بهش بدین، با دستتون به این صورت میذارید و دوختتون رو انجام میدید. دور تا دور سجاف رو به همین ترتیب میدوزم. خب به این قسمت انتهایی که رسیدید تا جایی که علامت دارین، علامت یقتون هست، دوختتون رو انجام میدین. سوزن رو توی پارچه نگه میدارین، پایه رو بالا میدین و یقه رو قسمت هفتش رو میدوزید. پس اینجا شما دوخت یقه 7 رو هم دارید آموزش میبینید. به هیچ عنوان نمیکشید چون یقه توی اوریب قرار داره. با کوچکترین کشش شما
ممکنه که یقتون دفرمه بشه. ببینین انگشتان دست من به این صورته و دارم کنترلش میکنم. خب حالا هلال یقه رو هم بدوزین و اون سمت رو به همین ترتیبی که این قسمت رو دوختین دوختتون رو انجام بدین. خب دوخت رو که انجام دادیم حالا چک میکنیم که درز سرشانه سجاف و درز سرشانه تنه توی یک مسیر راستا باشن. ببینین باید در نهایت تقاطعشون به این صورت باشه. حالا باید دوخت نیش بزنیم. زاپاس های دوخت رو میدم به سمت سجاف به این صورت. این رو باز میکنم و روی سجافم یک دوخت نیش میزنم. ببینید من این دوخت نیش رو همیشه دارم استفاده میکنم، پس لازمه که حتما تمرین بکنید این دوخت نیش رو. بدون اینکه بکشم به این صورت دستم رو میذارم و دوخت رو انجام میدم. پس ببینید زاپاس و سجاف به سمت همدیگه هستن. سجاف خوابیده روی زاپاس. بعد از دوخت سجاف ها یه اتوکاری خیلی خوب روی لبه سجافتون انجام میدین. موقع اتوکاری حواستون باشه که خط مرکز جلوی لباستون یک خط صاف باشه. این رو کشدار و موجدار نکنین. گفتم همیشه از یک خط کش یک خط فرضی استفاده کنین تا این خط یک خط صافی در بیاد. چک میکنین که جلوی یقتون قسمت هفت شبیه همدیگه باشه، کوتاه و بلند نباشه. از قسمت پایین هم چک میکنید. وقتی که دیگه مطمئن شدید از اندازه بودن قسمت جلوی لباستون، تا قبل از اینکه پهلوها رو ندوختین باید تکلیف دکمه ها رو مشخص کنید. اگر که فضای روی همگرد برای جلوی مانتوتون در نظر گرفتین، خب خیلی معمولی، شما دیگه این قسمت رو ندارین. این نقاب رو میتونید بعداً در انتها وقتی که کار دوخت مانتوتون تموم شد دکمه و جا دکمه‌هاتون رو بزنین که جا دکمه رو سمت راست و دکمه ها رو سمت چپ میدوزین. خب حالا اگر میخواین مثل من از دکمه ریلی استفاده کنین که در نهایت دو تا لبه مانتو خط CF به این صورت کنار همدیگه قرار بگیرن، باید به ترتیبی که بهتون میگم عمل کنید. دکمه های ریلی دو سمت دارن. یک تکهشون دکمه هاش حالت صافه که سمت زیر دکمه است، یک سمتش هم دکمه هاش حالت برجسته داره. توی این مدل مانتو اون سمتی رو که دکمه هاش حالت برجسته نیستن، سطحش صافه رو وصل میکنیم به این تکه‌ای که نقاب نداره. این قسمتی که دکمه هاش برجسته هستن میدوزیم به این سمتی که نقاب داره. چرا این کار رو میکنم؟ به خاطر اینکه اگر این سمتی که برجسته است، حالت برجستگی داره رو وصل کنم به اینجا، موقع اتو کردن اذیت میشم. پس میام این سمتی رو که دکمه هاش حالت صاف و تختره، یعنی حالت ببینین دو سمتش صافه، این رو برای قسمتی که نقاب نداره و سمت راست تنه میشه، ما سمت راست رو نقاب نزدیم، اینجا میدوزم. به چه صورت؟ ببینیم قسمت بالاش ریش میشه. میتونید این رو فندک بگیرید، میتونید این رو به این صورت تا بزنید که تمیزدوزیش هم انجام بشه. خودش هم لبه هاش مثل حالت نوار اوریب ماننده، دیگه نیازی به کار خاصی نداره. میذارمش یک سانت پایین تر از یقه، به این صورت فیکسش میکنم، ولی فقط روی سجاف فیکسش میکنم، تنه نباید درگیر بشه. خب ببینید به میزانی که لازم بود دکمه داشته باشم فقط روی سجاف سوزن زدم و فیکس کردم. این قسمت پایینم تا کردم یه مقدار، همکاری که برای قسمت بالا کردم که اینجا هم تمیزدوزیش انجام بشه. سوزن ها رو هم ببینید بین هر دکمه سوزن زدم. این کار از کشش دکمه ها موقع دوخت جلوگیری میکنه. میتونید هم کوک بزنید اگر که بار اولتونه میخواین این مدل دکمه ها رو بدوزید. خب حالا باید حتما از پایه تک شاخ استفاده کنم برای دوختش. میام از این قسمت بالا فقط روی سجاف، ببینید فقط روی سجاف تنه کنار زده شده و دور تا دور این دکمه ها رو میدوزم. دستم رو به این صورت مثل همیشه گفتم میذارم، دوخت رفت و برگشت
و راحت با استفاده از سوزن پایه تک شاخ این دکمه ها رو فیکس میکنم. خب به اینجا که رسیدم سوزن توی پارچه این قسمت رو برمیگردونم، دوباره اینجا سوزن توی پارچه میچرخه و تا بالا میدوزم. دوباره به اینجا که رسیدم سوزن توی پارچه رو میچرخونم، پایه رو میدم بالا میچرخونم پارچه رو و اینجا رو هم یه دوخت رفت و برگشت میزنم که بالاش فیکس بشه. خب از این سمت برای سمت دوم هم باید به همین ترتیب عمل کنم. خب این سمت که دوخته شد حالا باید دکمه های این سمت رو بدوزیم. اینور اون دکمه رو بعد استفاده کنیم که برجستگی داره. دقیقاً لبه های مانتو رو میذارید کنار هم دیگه. از پایین چک میکنید که این دوتا لبه هاش دقیق کنار هم دیگه باشن، بالا و پایین نباشه. از قسمت بالا هم همینطور دقیقاً میایید و یقتون رو روبروی همدیگه قرار میدین. چون این دکمه دوختش یک مقدار متفاوته با دکمه های دیگه، شما حتی 1 میل هم اگر که جا به جا بذارید دکمه ها رو، دکمه هاتون بسته نمیشه. پس از پایین و از بالا لبه های مانتو رو دقیقاً کنار همدیگه میذارم. وقتی که از جای یقه ها مطمئن شدم حالا باید ببینم که این دکمه اول کجا فرود میاد. یا یه کار دیگه میتونم بکنم، میام و طرف مقابل این دکمه رو وصل میکنم، دوتاش رو وصل میکنم، حالا این رو میذارم روی همدیگه. الان باید قبلش کامل از صاف بودن مانتو و از اینکه لبه ها کنار همدیگه هستن مطمئن بشم. حالا میدونم وقتی این لبه خوابید اینجا قرار میگیره، این رو میدم بالا، این تکه زیری رو در همین حالتی که این دوتا دکمه به هم چفتن فیکسش میکنم. خب حالا یه کوچولو میام پایین تر، اینجا رو فیکس میکنم. ببینید اینجا بین دکمه ها رو میخوام یه مقدارش رو از بالا فیکس کنم که جاش دستم باشه، بعد بتونم دکمه ها رو باز بکنم و طبق همینی که اینجا دارم تا پایین دکمه ها رو فیکس کنم. ببینید الان دارم دکمه ها رو روی این نقابی که اینجا اضافه کردم فیکس میکنم، دیگه روی تنه نیست. قشنگ لبه دکمه ها رو میچسبونم به لبه نقابم و فیکسش میکنم. حالا یه دور دکمه ها رو میبندم تا پایین کامل، ببینم تمام دکمه ها بسته میشن. اگر یه ذره 1 میل بالا پایین باشن دکمه ها بسته نمیشن. خب از بالا پایین چک میکنم که لبه های مانتو کنار هم دیگه باشن. حالا که دیگه مطمئنم که دکمه ها سر جای خودش قرار داره، انتهای دکمه رو هم مشخص میکنم، اضافهش رو قیچی میکنم. خیلی آروم بازشون کنین که سوزنایی که زدین جا به جا نشه. کامل که بازش کردم این لبه رو هم تا میزنم، قسمت بالا رو هم همین کار کردم، این لبه رو هم تا میزنم فیکسش میکنم. همون جوری که دکمه های سمت مقابل رو با پایه تک شاخ دوختم این رو هم میدوزم، دیگه هیچ فرقی نمیکنه، دوختشون مثل هم دیگه است. و در نهایت به این صورت دکمه های شما دوخته میشه و خط CF روبروی همدیگه کنار همدیگه قرار میگیره. دیگه مثل دکمه خورها نیستن که روی همدیگه قرار بگیرن. شما اگه نخواستین از دکمه ریلی استفاده کنید میتونید این قسمت نقاب رو، این قسمتی که اضافه کردیم رو شما دکمه بزنید، جا دکمه‌تون رو اینجا باز کنید، ولی اون موقع دیگه دکمه هاتون روی خط مرکز لباستون نیست،
توی ظاهر لباس وقتی که به شما از روبرو نگاه میکنن معلومه که دکمه‌هاتون یک مقدار تمایل داره به سمت راست تنتون. اگر که دوست داشتین هم میتونین جا دکمه‌تون رو به سجاف فقط بدوزین، به جای اینکه بیاین این نوار زیری رو به سجاف بدوزین، جا دکمه‌هاتون رو روی سجاف بزنین که من بهتون توصیه نمی‌کنم. اگر می‌خواین دکمه و جا دکمه بزنین حتما روی همگرد براش لحاظ بکنید. خب من میرم دوخت این قسمت رو انجام میدم، پهلوها رو به هم میدوزم، آستین رو وصل میکنم. وصل آستین و زیرسازی که میخوام براش انجام بدن دقیقاً شبیه وصل آستین توی آستین فانوسیه. حتما اون ویدیو رو ببینید، لینک ویدیو بالای صفحه قرار داره، توی توضیحاتم براتون میذارم. من یک زیرساز بالای آستینم میدم و بعد میام برای دوخت پاکتی آستین که میخوام یک پاکتی متفاوتی رو بهتون آموزش بدم. و در انتها نصب اپل رو، اپلی که جلسه قبل آموزشش رو گذاشتم، لینک اون آموزش هم بالای تصویر نمایش داده میشه، توی توضیحاتم براتون گذاشتم. لینک آموزش رو اپل رو وصل میکنم با یه تکنیک خاص به سرشانه ها. پس پهلوها رو بدوزین، آستین ها رو وصل بکنیم و بریم برای ادامه مراحل. تا اینجای مانتو دوخته شد و آستین ها وصل شدن. حالا میخوام اپل ها رو بدوزم و مراحل پایانی کار رو انجام بدم. این اپل رو من آموزشش رو قبلا بهتون دادم، لینک ویدیو رو براتون گذاشتم. اگر میخواین از اپل استفاده کنید بهتر از اپل های دستساز استفاده کنید. میتونید هم فتیله بذارید، اما چون پارچه من یک مقدار ظریف و نازک بود ترجیحم این بود که فقط از اپل استفاده کنم. خب برای دوخت اپل و وصل اپل اول شما سرشانه های قسمت پشت و جلو رو درزش رو روی درز سرشانه تنه با چند تا بست فیکس کنید که اینجا آزاد نباشه. ببینید من اینو هنوز ندوختم، ببینید آزاده. این رو با چند تا بست به هم دیگه وصل کنید که آزاد نباشه. حالا از دکمه های قابلمه‌ای استفاده میکنم برای دوخت اپل. به جایی که بیام اپل رو بدوزم، میام از دکمه قابلمه‌ای استفاده میکنم که هر زمان خواستم مانتو رو بشورم بتونم این اپل ها رو در بیارم. دو تا دکمه قابلمه‌ای روی مسیر سرشانه میدوزم، ولی وقتی میخواین بدوزین ببینین به زاپاس دوخت بدوزین. اینجام که به این تکه بالا دوختم دیگه، از رو من اینجا دوختی رو نباید ببینم. اون قسمتی که حالت صاف داره رو میدوزیم به تنه که موقع اتوکاری با مشک روبرو نشیم، و این قسمتی که حالت برجسته داره رو میدوزیم به اپل. ببینین دکمه های قابلمه‌ای به این صورت هستن، سایزهای مختلفی دارن. یک سمتشون سمت صاف و یک دستیه به این صورت. از این قسمت باید این به این صورت روی کار قرار بگیره. یک سمتش هم یک حالت برجسته داره مثل همون دکمه ریلی ها. اینها به اسم دکمه قابلمه‌ای یا دکمه حتی نر و ماده توی خرازی ها به فروش میرسن. سایزهای مختلفی هم دارن. من ریزترین سایزش رو اینجا در نظر گرفتم. خب حالا اول میچسبونم به سرشانه، بعد میام وسط اپلم رو پیدا میکنم، میذارم اینجا، یه کوچولو بیاد روی سرشانه، این رو هم میذارم اینجا به این صورت. حالا بررسی میکنم ببینم این دکمه زیری رویش بعد کجا قرار بگیره. علامت میزنم و رویه رو اینجا مشخص میکنم. اینو یکم با دقت انجام بدین این مرحله رو که در نهایت اپل شما به این تمیزی و این زیبایی دوخته بشه به تنه و موقعی که میخواین لباس رو بشورین بتونین اپل رو تعویض بکنین. حالا میخوام پاکتی آستین ها رو وصل بکنم. شما میتونید پاکتی ساده داشته باشین، من میخوام پاکتی حالت مدلدار باشه، به این صورت باشه. خب برای اینکه یک پاکتی که به این صورت و حالت هفتی داره، این تناسبی هم داره با زاویه های جیبم، باید چه کار بکنم؟ میام دور تا دور مچ رو اندازه میزنم، دور تا دور این مچ رو اندازه میزنم. هر چقدر که بود به یک نواری احتیاج دارم که از قسمتی باشه که کشسانی نداشته باشه. اینجا کشسانی نداره. به بلندی دور تا دور مچ هم به اضافه 2 سانت زاپاس دوغ و پهنه 12 سانتی متر که در نهایت یه مچی 5 سانتی به من بده. 5 ضرب در 2 به اضافه 2 میشه 12 که در نهایت مچی من 5 سانت باشه. این نوار حتما باید لایی بشه. من از لایی پرشین استفاده کردم، میتونید از لایی کاغذی هم استفاده کنید. لاییتون متناسب با جنس پارچتون باشه و از وسط خط تاش رو میندازم. حالا از این قسمت اینها رو روی هم دیگه میذارم. میخوام خط تای این قسمتش رو پیدا بکنم. اینجا خطش افتاد. خب حالا این رو به این صورت تا میزنم
از قسمت بالا دقیقاً از روی خط تایی که داشتم این رو تا میزنم. خب حالا از این خط به اندازه 2 سانت میرم به سمت راست، 2 سانت هم میام به سمت چپ، 3 سانت هم روی این خط میام پایین. پس اینجا 2 سانت، اینجا 2 سانت، اینجا 3 سانت. این اندازه ها سلیقه‌ایه، میتونید شما بیشتر و کمترش هم بکنید، بستگی داری که دوست دارین اون زاویه مثلثتون و بازی دهانه مثلثتون چقدر باشه. دقیقاً باید از این خط تایی که این بالا افتاده این تکه تا شده باشه. حالا این علامت ها رو به هم دیگه وصل میکنم، از اینجا به اینجا و به این قسمت میبرم پای چرخ و یه دوخت اینجا انجام میدم. برای دوختش درجه دوختتون رو روی 1.5 یا 2 بذارید و شروع کنید این مثلثی رو به دوختن. اول مثلثی رو میدوزیم، بعد داخلش رو خالی میکنیم. خب تا اینجا ببینید اینجا انتهای کار منه، تا اینجا میدوزم، به اینجا که رسیدم برمیگردونم، یه تک بخیه درجه دوختم رو میذارم، اگر رو 2 میذارم روی 1.5، یه تک بخیه میرم دوباره درجه دوختم رو برمیگردونم به حالت قبلش و این زل رو میدوزم. اون تک بخیه تو برگشت کارتون خیلی مهمه. دوخت سرقایم هم میزنم، اگه این تک بخیه حالت صاف رو نزنید، موقعی که این زاویه رو برمیگردونید نخ اینجا میزنه بیرون. از روی این خط صاف قیچی میکنم تا کنار دوخت تک بخیه‌ای که داشتم. این گوشه ها رو هم اضافاتش رو قیچی میکنم. پس اول دوختیم، بعد داخلش رو خالی کردیم. حالا برمیگردونم این رو و چکش میکنم. و یه اتو روش میزنم. ببینین اگر این دوختی که اینجا هست رو نمیزدین، اینجا یه نخ میزد بیرون. اتوش رو من انجام بدم. خب بعد از اتو کاری به این صورت در میاد. حالا این لبه های کناری رو روی همدیگه میذارم و درز پهلو رو میدوزم. قشنگ خط تا روی خط تا باشه. و حالا به اندازه زاپاس دوختم میدوزم. حالا برای دوختش تا این خط تا رو به اندازه زاپاس دوختی، من زاپاس دوختم کم نیم سانته، به اندازه یه دونه از این پایه هاست. این رو تا این خط وسطی که سوزن زدم، خط تایی که دارم میدوزم به اندازه همون یه پایه یا نیم سانتم. حالا شما هر چقدر که داشتین زاپاس به همون مقدار. تا اینجا رو میدوزم. از اینجا به بعد رو میام و ببینید اینجا نیم سانته. به جایی که صاف این نیم سانت رو بیام پایین بدوزم، از اینجا به بعد رو، از این خط مرکز به بعد رو میشکنم، میام یه نیم سانت بیشتر، یعنی به جایی که اینجا بدوزم اینجا میدوزم. ببینید دوختم رو، ببینید شکوندمش، رو خط زاپاس هم نرفتم، نیم سانت بیشتر رفتم تو. چرا این کارو کردم؟ دارم لقی قسمت زیر مچی رو، زیر پاکتی رو میگیرم. موقعی که پاکتی برمیگرده قسمت زیرش یه لقی داره، اگه اینو نگیرین قسمت زیرش حالت پفایی میسه و میبینید که انگار زیادی داره. خب این رو میذارم. ببینید الان این تکه، دو تا تکه قالب هم شدن. اگر که این کارو نمیکردید این تکه زیری زیادی داشت. این رو یه اتو بزنین به صورت درز باز و نصبش کنید به آستینتون. بعد از دوخت مچی به آستین نتیجه باید به این صورت در بیاد و پاکتی شما به این صورت میشه و کار دوخت مانتوی شما به اتمام میرسه. پایین مانتوتون رو با هر روشی که بلدین تمیز دوزی بکنین و تو بذارین، حالا یا بازام فیکس یا به کمک دوخت. اما برای اتصال این پاکتی به مچ آستینتون شما باید یک سری نکات رو رعایت بکنین که در نهایت خروجی خیلی خوبی داشته باشین. میتونین پاکتی به صورت جدا باشه و یا سرخود باشه که من هر دو پاکتی رو آموزشش رو قبلا بهتون دادم. لینک اون آموزش ها رو بالا براتون میگذارم
که اگر خواستین یک پاکتی تمیز به مچ آستینتون بدوزین این ویدیو رو حتما ببینید.